سه سال است تا این به زین آمده است به چشم بزرگان گزین آمده است چو مادرش بیند کمند سوار چو شیر اندر آید کند کارزار بینداخت رستم کیانی کمند سر ابرش آورد ناگه ببند بیامد چو شیر جیان مادرش همی خواست کندم به دندان سرش به رستم چو شیر ژیان از آواز او خیره شد مادیان. یکی مشت زد نیز برگردنش که آن مشت برگشت لرزان تنش. بی افتاد و برخاست و برگشت از اوی به سوی گله تیز بنهاد روی. بی ران رستم زورمند بر او تنگ تر کرد خم کمند، بیازی چنگال گردی به زور بیافشارد یک دست بر پشت بور نکردی پشت از فشردن تهی تو گفتی ندارد همی آگهی به دل گفت که بر نشست من است کنون کار کردن به دست من است ز چوبان بپرسید کین این ها به چند دست و این را که خواهد بها چنین داد پاسخ که گر رستمی برو راست کن روی ایران زمی مرین را بر بوم ایران بهاست بدین بر تو خواهی جان کرد راست لب رستم از خنده شد چون بسد همی گفت نیکی ز یزدان سزد به آورد گل رنگ را و سرش تیز شد کینه و جنگ را گشاد زنخ دیدش و تیزتگ بدیدش بدیدش که دل و تاب و رگ کشد جوشن و خود و کوپال او تن پیل بار و بر او چنان گشت ابرش که هر شب سپند همی سوختندش زبیم گزند چپ و راست گفتی که جادو شده است به آورد تا آهو شده است. دل زال زر شد چو خرم بهار زرخش رخش نوائین و فرخ سبار. در گنج بکشاد و دینار داد از امروز و فردا نیامد شیاد. بزد مهره در جام بر پشت پیل از او بر شد تا چند میل خروشیدن کوس با کرنای همان جند پیلان و هندی درای ز زاول ستان رست خیز زمین خفته را بانگ برزد که خیز به پیشندرون رستم پهلوان پس پشت او سال خورده گوان چنان شد زلشگر در و دشت و راغ که بر سر نیارست پرید زاغ تبیره زدندی همیشه است جای جهان را نه سر بود پیدا نپای به هنگام بشکوفه گلستان بیاورد لشکر ز زابلستان ز زال آگهی یافت افراسیاب برآمد ز آرام و از خرد و خواب بیاورد لشکر سوی خار ری بر آن زاری که بود آب و ز ایران بیامد دم آدم سپاه ز راه بیابان سوی رزمگاه ز لشکر به لشکر دو فرسنگ ماند سپه بد جهان دیدگان را بخاند به دیشان چنین گفت که بخردان جهان دیده و کار کرده ردان در من این لشکر آراستم بسی سربری و مهی خواستم. پراگنده شد رای بی تخت و شاه، همه کار بی روی و بی سر سپاه. چو بر تخت بنشست، فرخنده زو، زگیتی یکی آفرین خواست نو. شهی باید اکنون ز تخم کیان، به تخت کیی بر کمر برمیان، شهی کوب اورنگ دارد زمین، که بی سر نباشد تن آدمی نشان داد موبد مرا در زمان یکی شاه با فر و بخت جوان ز تخم فریدون یل کیق که با فر و برز است و با رای و داد به رستم چنین گفت فرخند زال که برگیر گوپال و بفراز یال برو تازیان تا به البرز کوه گزین کن یکی لشکر همگروه ابر کیقوباد آفرین کن یکی مکن پیش او بر درنگندکی به دو هفته باید که ایدر ببی گه و بیگه از تاختن نغنوی بگویی که لشکر تو را خواستند همی تخت شاهی بیاراستند که در خرد تاج کیان جز تو کس نبینیم شاها تو فریاد رس تهمتن زمین را به مجگان برفت کمر بر میان بست و چون باد توفت تهمتن زمین را به مجگان برفت کمر بر میان بست و چون باد تفت ز ترکان طلایه بسی بود راه رسیدن در ایشان یل صف پناه برابیخت با نامداران جنگ یکی گرزه گاو پیکر به چنگ دلیران توران برابیختند سرنجا از رزم بگریختند نهادند سرسوی افراسیاب همه دل پر از خون و دیده پراب به گفتند وی را همه بیش و کم سپه شد از کار ایشان دو جم به فرمود تا نزد او شد قلون ز ترکان دلیری گوی پرپسون به دو گفت بگزین ز سبار و در برو تا در کوه سار دلیر و خردمند و هوشیار باش به پا سندرون نیز بیدار باش که ایرانیان مردمی ریمنند همین ناگهان بر طلای زنند برون آمد از نزد خسرو قلون به پیشندرون مردم رهنمون سر راه بر نامداران ببست به مردان جنگی و پیلان مست و از آن روی رستم دلیر و گزین به پیمود زی شاه ایران زمین یکی میل ره تا به البرز کوه یکی جای یهدید برنا شکوه. درختان بسیار و آب روان نشستنگه مردم نوجوان یکی تخت بنهاده نزدیک آب بر او ریخت مشک ناب و گلاب جوانی به کردار تابند ماه نشسته برام تخت بر سایگاه. رده بر کشیده بسی پهلوان به رسم بزرگان کمر برمیان. بیا راست مجلسی شاهوار به سان بهشتی به رنگ و نگار. چو دیدند مر پهلوان را به راه پذیره شدندش از آن سایگاه. که ما میزبانیم و مهمان ما فرود آیی در به فرمان ما بدان تا همه دست شادی بریم به یاد رخ نام بر می خریم تهمتن به دیشان چنین گفت باز که ای نام داران گردن فراز مرا رفت باید به البرز به کاری که بسیار دارد شکوه نباید به بالین سر و دست ناز که پیش است بسیار رنج دراز سر تخت ایران ابی شهریار مرا باد خوردن نیاید به کار نشانی دهیدم سوی کیقوباد کسی که از شما دارد او را به یاد سر آن دلیران زبان برگشاد که دارم نشانی من از کیقوباد گرایی فرود و خورینان ما بی از روی خود جان ما بگوییم یک سر نشان قباد که او را چگونه است رسم و نهاد تا همتن زرخ شندر آمد چوباد بشنید چوب از وی نشان قباد بی آمد دمان تا لب رودبار نشستند در زیر آن سایدار جبان از بر تخت خود برنشست گرفته یکی دست رستم به دست به دست دگر جام پرباده کرد و زو یاد مردان آزاده کرد دگر جام بر دست رستم سپرد به دو گفت که این نام بردار و گرد بپرسیدی از من نشان قباد تو این نام را از که داری بیاد؟ به دو گفت رستم که از پهلوان پیام آوریدم به روشن روان سر تخت ایران بیار راستند بزرگان به شاهی برا خواستند پدرمان گزین یلان سر به سر که خانه او را همیزال زر مرا گفت رو تا به کوه قباد دلاور ببین با گروه به شاهی برو آفرین کن یکی نباید که سازی درنگندکی بگویش که گردان تو را خواستند به شادی جهانی بیاراستند نشان ار و دانی مرا دهی و به شاهی رسانی برا ز گفتار رستم دلیر جوان بخندید و گفتش که ای پهلوان ز تخم فریدون منم که پدر بر پدر نام دارم به یاد چو بشنید رستم فرو برد سر به خدمت فرود آمد از تخت زر که ای خسرو به خسروان جهان پناه بزرگان و پشت مهان سر تخت ایران به کام تو باد تن جند پیلان به دام تو باد نشست تو بر تخت شاهن شهی همت سرکشی باد و هم فرهی درودی رسانم به شاه جهان ز زال گزینان یل پهلوان اگر شاه فرمان دهد بنده را که بکشایم از بند گوینده را قباد دلآور برآمد ز جای ز گفتار رستم دل و هوش و رای تهمتن همان گه زبان برگشاد پیام سپهدار ایران بداد سخن چون به گوش سپهبت رسید ز شادی در برش برتپید بیازید جامی لبا لب نبید به یاد تهمتن به دم در کشید تهمتن همیدون یکی جام می به خوردافرین کرد بر جان کی برآمد خروش از دل زیرو بم فراوان شده شادی اندو کم شهنشه چنین گفت با پهلوان که خوابی بدیدم به روشن روان که از سوی ایران دو باز سپید یکی تاج رخشان به کردار شید خرامان و نازان شدندی برم دندیان تاج را بر سرم چو بیدار گشتم شدم پر امید از آن تاج رخشان و باز سپید بیا راستم مجلسی شاهوار بر این سان که بینی بدین مرغزار تهمتن مرا شد چو باز سپید ز تاج بزرگان رسیدم نوید تهمتن چو بشنید از خواب شاه ز باز و ز تاج فروزان شما ماه چنین گفت با شاه کندابران نشان است خوابت ز پیغمبران کنون خیز تا سوی ایران شویم به یاری به نزد دلیران شویم قبادن در آمد چو آتش ز جای به بور نبردن در آورد پای کمر برمیان بست رستم چو باد بیامد گرازان پس کیقوباد شب و روز از تاختن نغنوید چنین تا به نزد طلای رسید قلون دلاور شد آگه ز کار جو آتش بیامد سوی کارزار قلون دلاور شد آگه ز کار چو آتش بیامد سوی کارزار شهنشاه ایران چو زنگونه دید برابر همی خواست صف برکشید. تهمتن به دو گفت که ای شهریار، تو را رزم جستن نیاید به کار. من و رخش و کوپال و برگستوان همانا ندارند با من توان. به گفتین و از جای برکرد رخش، به زخمی سواری همی کرد پخش. قلون دید دیوی به جست زبند به دستندرون گرز و برزین کمند بر او حمله آورد مانند باد بزد نیزه و بند جوشن گشاد تهمتن بزد دست و نیزه گرفت قلون از دلیریش مانده شگفت ستد نیزه از دست او نامدار بغرید چون تندر از کوه سار بزد نیزه و برگرفتش ززین نهادان بن نیزه را بر زمین قلون گشت چون مرغ بر باب زن بدیدن لشکر همه تن به تن حزیمت شد از وی سپاه قلون به یک بارگی بخت بد را زبون تهمتن گذشت از طلای سوار بیامد شتابان سوی کوه سار. کجا بد الافزار و آب روان فرود آمدان جایه پهلوان چنین تا شب تیره آمد فراز تهمتن همی کرد هر گونه ساز از آرایش جامعه پهلوی همان تاج و هم باره خسروی چو شب تیره شد پهلو پیشبین برا راست با شاه ایران زمین به نزدیک زال آوریدش به شب به آمد شدن هیچ نکشاد لب نشستند یک هفته با رایزن شدن دندران موبدان انجمن به هشتم بیا راست پس تخت آج برا از بر آج تاج کیقباد به شاهی نشست از برش کیقباد همان تاج گوهر به سر برنهاد همه نامداران شدند انجمن چو دستان و چون قارن رزم زن چو کشواد و خراد و برزین گو پشاندند گوهر بران تاج نو قباد از بزرگان سخن بشنوید پس افراسیاب و سپه را بدید دگر روز برداشت لشکر ز جای خروشیدن آمد ز پرد سرای بپوشید رستم سلیح نبرد چو پیل جیان شد که برخاست گرد رده برکشیدند ایرانیان ببستند خون ریختن را میان به یک دست مهراب کابل خدای دگر دست گجده جنگی به پای به قلبندرون قارن رزم زن عبا گرد کشواد لشگر شکن پس پشتشان زال با کیقوباد به یک دست آتش به یک دست باد به پیشندرون کاویانی درفش جهان زو شده سرخ و زرد و بنفش زلشگر چو کشتی سراسر زمین کجا موج خیزد ز دریای چین سپر در سپر بافته دشت و راغ درفشیدن تیغ ها چون چراغ جهان سر به سر گشت دریای قار برف شم از او صد هزار ز ناریدن بوغ و بانگ سپاه تو گفتی که خورشید گم کرد راه سبک قارن رزم زن کان بدید چو رعد از میان نعره ای بر کشید میان سپا آمد دلیر سپهدار قارن به کردار شیر گهی سوی چپ و گهی سوی راست بر آن گونه از هر سوی کینه خواست به گرز و به تیغ و سنان دراز همی کشت از ایشان گو سرفراز ز کشته زمین کرد مانند کوه شدندان دلیران ترکان ستوه شماساس را دید گرد دلیر که می برخروشید چون نرشیر بی آمد دمان تا بر او رسید سبک تیغ تیز از میان برکشید بزد بر سرش تیغ زهرابدار بگفتا منم قارن نامدار نگو نندر آمد شماساس گرد چو دیدوز قارن چنان دست برد چنین است کردار گردون پیر گهی چون کمان است و گاهی چو تیر چو رستم بدیدان که قارن چه کرد چگونه بود ساز ننگ و نبرد به پیش پدر شد بپرسید از اوی که با من جهان پهلوانا بگوی که افراسیا بان بدندیش مرد کجا جا گیرد به روز نبرد چه پوشد کجا بر درفش که پیداست تا بان درفش بنفش من امروز بند کمرگاه اوی بگیرم کشانش بیارم به روی. به گفت زال ای پسر گوش دار. یک امروز با خیشتن هوش دار. که آن ترک در جنگ نرجده نر هاست. در آهنگ و در کینه ابر بلاست. درفشش سیاه هست و خفتان سیاه. ز آهنج ساعد ز آهن کلا همه روی آهن گرفته به زر نشانی سیه بسته بر خود بر از او خیشتن را نگه دار سخت که مردی دلیر است و پیروز بخت بدو گفت رستم که ای پهلوان تو از من مداریچ رنج روان جهان آفریننده یار من است دل و تیغ و بازو حسار من است برانگیختان رخش روین سم برآمد خروشیدن گاودم دم چو افراسیابش به هامون بدید شگفتید از آن کودک نارسید ز ترکان بپرسید کین اژدها بدین گونه از بند رها کدام است که را ندانم به نام یکی گفت که پور دستان سام نبینی که با گرز سام آمده است جوان است و جویای نام آمده است به پیش سپا آمد افراسیاب چو کشتی که موجش برارد زعاب چو رستم و دید بفشارد ران به گردن برآورد گرز گران چو تنگ اندر آورد با او زمین فرو کرد گرز گران را بزین به, به بند کمر آورد چنگ جدا کردش از پشت زین پلنگ همی خواست بردنش پیش قباد دهد روز جنگ نخستینش داد زهنگ سپهدار و چنگ سوار نیامد دوال کمر پایدار. گسست و به خاک اندر آمد سرش. سواران گرفتند گردن درش. سپه بد چو از چنگ رستم بجست، بخوایید رستم همی پشت دست. چرا گفت نگرفتمش زیر کش، همی بر کمر ساختم بند خش. چو آبای زنگ آمد از پشت پیل، خروشیدن کوس بر چند میل، یکی مژده بردند نزدیک شاه که رستم بدرید قلب سپا. چنان تا بر شاه ترکان رسید، درفش سپهدار شد ناپدید. گرفتش کمربند و بفگند خار، خروشی ز ترکان برآمد به زار، ز جایندر آمد چو آتش قباد، به جنبید لشکر شد در یاز باد. برآمد خروشیدن دار و کوب، درخشیدن خنجر و زخم چوب. بران ترگ زرین و زرین سفر غمی شد سر از چاک چاک تبر. تو گفتی که ابری برآمد ز کنج، ز شنگرف نیرنگ زد بر ترنج. ز گرد سواران در آن پهندشت، زمین شش شد و آسمان گشت هشت هزار و شست گرد دلیر به یک زخم شد کشته چون نرشیر برفتن ترکان ز پیش مغان کشیدن لشکر سوی دامغان و آنجا به جیهون نهادند روی خلید دل و باغم و گفت و گوی. شکست سلیح و گسست کمر، نه و نکوس و نپای و نه سر. برفت از لب رود نزد پشنگ، زبان پرز گفتار و کوتاه چنگ. بدو گفت که نام بردار شاه، را بود از این جنگ جستن گناه. یکی آن که پیمان شکستن ز شاه بزرگان پیشین، ندیدند راه نه از تخم ایرد جهان پاک شد نه زهر گزاینده تریاک شد یکی کم شود دیگر آید به جای جهان را نمانند بیکت خدای قباد آمد و تاج بر سر نهاد به کینه یکی نو درندر گشاد سواری پدید آمد از تخم سام که دستانش رستم نهاده است نام بیامد به سان نهنگ دجم که گفتی زمین را بسوزد به دم همی تاختن در فراز و نشیب همی زد به گرز و به تیغ و رکیب ز گرزش هوا شد پر از چاک چاک نیرزید جانم به یک مشت خاک همه لشکر ما به بر درید کسن در جهان این شگفتی ندید درفش مرا دید بر یک کران به زینندرا آورد گرز گران چنان برگرفتم ز زین خدنگ که گفتی ندارم به یک پشه سنگ کمربند بکس است و بند قبای ز چنگش فتادم نگون زیر پای بدان زور هرگز نباشد حجابر دو پایش به خاکندر و سر به ابر سواران جنگی همه هم گروه کشیدندم از پیش آن لخت کوه تو دانی که شاهی دل و چنگ من به جنگن در اون زور و آهنگ من به دست ویندر یکی پشم و زان آفرینش پرندیشم یکی پیلتن دیدم و شیرچنگ نه هوش و نه دانش نه رای و درنگ اینان را سپرده بران پیل مست یکی گرزه گاو گاف پیکر به دست همانا که کوپال سیصد هزار زدندش بران تارک ترگدار تو گفتی که از آهنش کردند ز سنگ و ز رویش برآوردند چه دریاش پیش و چه ببر بیان چه در رو چه پیل جیان همی تاخت یک سان چه روز شکار به بازی همی آمدش کارزار زار چونو گربودی سام را دست برد به ترکان نماندی سرفراز گرد جز از آشتی جستنت رای نیست که با او سپاه تو را پای نیست زمینی کجا آفریدون گرد گه به دانگه به تور دلاور سپرد به من داده بودند و بخشیده راست تو را کین پیشین نبایست خواست تو دانی که دیدن نچون آگهی است میان شنیدن همیشه تهیست گلستان که امروز باشد به بار تو فردا چنی گل نیاید بکار از امروز کاری به فردا ممان که داند که فردا چه گردد زمان تو را جنگ ایران چو بازی نمود ز بازی سپه را درازی فزود نگر تا چه مای ستام بزر هم از ترگ زرین و زرین سپر همان تازی از پان زرین لگام همان تیغ هندی به زرین نیام از این بیشتر نامداران گرد قبادن درآمد به خاری ببرد چو کلباد و چون بارمان دلیر که بودی شکارش همه نرشیر خزربان کجا زال بشکست خورد نمودش به گرز گران دست برد شماساس کینتوز در پناه که قارن بکشتش به کشتش به آوردگاه جز این نامداران کین صد هزار فزون کشته آمد گه کارزار و ترز این همه نام و ننگ شکست شکستی که هرگز نشایتش بست گر از من سر نام برگشته شد که اغری رس پرخرت کشته شد جوانی بود و نیکی روزگار من امروز را دی گرفتم شمار که پیش آمدندم همان سرکشان پس پشت هر یک درفشی کشان بسی یاد دادندم از روزگار دمان از پس و من دوان زار و خار کنون از گذشته مکن هیچ یاد سوی آشتی یاز با کیق و گرت دیگر آید یکی آرزوی به گردندر آید سپه چاف سوی به یک دست رستم که تابند هور گه رزم با اون نتابد به زور. به روی دیگر قارن رزم زن که چشمش ندیده است هرگز شکن. سه دیگر چو کشواد زرین کلاه که آمد به آمل به بردان سپاه. چهارم چو مهراب کابل خدای که دستور شاه است و زابل خدای. سپهدار ترکان دو دیده پراب شگفتی فرو ماند زفراسیاب یکی مرد باهوش را برگزید فرسته به ایران چنان چون سزید یکی نامه بنوشت ارتنگ بار برو کرده صد گونه رنگ و نگار به نام خداوند خورشید و ماه که او داد بر آفرین دستگاه و زو بر روان فریدون درود که از او دارد این تخم ما تار و پود گر از تور بر ایرج نیک بخت و پدید از پی تاج و تخت بران بر همی راند باید سخن به که پیوند ماند ببند گر این کینه از ایرج آمد پدید منو چهر سر تا سران کین کشید بران هم که کرد فریدون نخوست کجا راستی را به بخشش بجوست سزد گر برانیم دل هم بران نگردی مزاین و راه سران ز جیهون و تا ما بران نهر بر که جیهون میان چیستن در گذر و ما بود هنگام شاه نکردی بر آن مرز ایرج نگاه همان بخش ایرج ز ایران زمین به دادا آفریدون و کرد از آن گر بگردیم و جنگ آوریم جهان بر دل خیش تنگ آوریم بابد زخم شمشیر و خشم خدای نیابیم بهره به هر دو سرای اگر همچنان چون فریدون گرد به تور و به سلم و به ایرج سپرد ببخشیم و زن پس نجوییم کین که چندین بلا خود نیرزد زمین سراینده از سال چون برف گشت زخون کیان خاک شنگرف گشت سرانجام هم جز به بالای خیش نیابد کسی بهره از جای خیش بمانیم روز پسین زیر خاک سراپای کرباس و جای مغاک وگر آزمندیست و اندوه و رنج شدن تنگ دل در سرای سپنج مگر رام گردد برین که قباد سر مرد بخرد نگردد زداد کس از ما نبینند جیهون به خواب و از ایران نیاگند از این روی آب مگر با درود و سلام و پیام دو کشور شود زین سخن شاد کام چون نامه به را درآورد شاه فرستاد نزدیک ایران سپاه به بردند نامه بر کیقوباد سخن نیز از این گونه کردند یاد چنین داد پاسخ که دانی درست که از ما نبود پیش دستی نخست ز تور آمد نخستین ستم که شاهی چو ایرج شد از تخت کم بدین روزگار اندر افراسیاب بیامد به تیزی و بگذاشت آب شنیدی که با شاه نوزر چه کرد دل دام و دد شد پر از داغ و درد زکینه به اغری رس پر خرد نه آن کرد که از مردمی در خرد زکردار بد گر پشیمان شوید به نوی ز سر پیمان شوید مرا نیست از کینه و آز رنج بسیچیده ام در سرای سپنج شما را سپردم از آن روی آب مگر یا بدار افراسیاب به نوی یکی باز پیمان نوشت به باغ بزرگی درختی بکشت فرستاده آمد به سام پلنگ رسانید نامه به نزد پشنگ بونه برنهاد و سپه را براند همین گرد بر آسمان برپشاند ز جیهون گذر کرد مانند باد و از آن آگهی شد بر کیخ باد. که دشمن شد از پیش بیکار زار بدان گشت شادان دل شهریار بدو گفت رستم که ای شهریار مجو آشتی در گه کارزار نبود پیش در آشتی را نشان بدین روز گرز من آوردشان چنین گفت با که کیقوباد که چیزی ندیدم نکوتر زداد نبیره فریدون فرخ پشنگ به سیری همی سر به از جنگ سزد گر هران کس که دارد خرد به کجی و ناراستی ننگرد به زابل ستان تا به دریای سند نوشتیم عهدی تو را بر پرند سر تخت با افسر نیم روز بدار و همی باش گیتی فروز و از این روی کابل به مهراب ده سراسر سنانت به زهراب ده کجا پادشاهی است بی جنگ نیست و چند روی زمین تنگ نیست سرش را بیاراست با تاج زر همان گردگاه هش به زرین کمر ز یک روی گیتی مرو را سپرد ببوسید روی زمین مرد گرد از آن پس چنین گفت فرخ قباد که بیزال تخت بزرگی مباد به یک موی دستان نیرزد جهان که او ماندمان یادگار از مهان یکی جامعه شهریاری بزر ز و پیروز تاج و کمر نهادند مهد از بر پنج پیل ز پیروز رخشان به کردار نیل به گسترد زربفت بر مهد بر یکی گنج کش کس ندانست مر فرستاد نزدیک دستان سام که خلعت مرا زین فزون بود کام اگر باشدم زندگانی دراز تو را من در جهان بی نیاز. همان قارن نیب و کشواد را چو برزین و خراد پولاد را برفگند خلعت چنان چون سزید کسی را که خلعت سزاوار دید درم داد و دینار و تیغ و سپر که را در خرامت کلاه و کمر از آنجا سوی پارس اندر کشید که در پارس بود ها را کلید نشستن گهانگه به استخر بود کیان را بدان جایگه فخر بود جهانی سوی او نهادند روی که او بود سالار دیهیم جوی به تخت کیان اندر آورد پای به داد و به آیین فرخنده رای چنین گفت با نام بر مهتران که گیتی مرا از کران تا کران اگر پیل با پشکی کین آورد همه رخنه در داد و دین آورد نخواهم به گیتی جز از راستی که خشم خدا آورد کاغستی تناسانی از درد رنج من است کجا خاک و آب است گنج من است سپاهی و شهری همه یک سرند همه پادشاهی مرا لشکرند همه در پناه جهاندار بید خردمند بید و بیازار بید هران کس که دارد خورید و دهید سپاسی خوردن به من بر رهید هران کس کجا باز ماند خرد ندارد همی توشه کار کرد چراگاهشان بارگاه من است هران کس در سپاه من است و از آن رفته ناما بران یاد کرد به داد و دهش گیتی آباد کرد بر این گونه صد سال شادان بزیست نگر تا چنین در جهان شاه کیست پسر بود مرو را خردمند چار که بودند زو در جهان یادگار نخستین چو کابوس با آفرین که یارش دوم و دگر کیپشین چهارم کجا آرشش بود نام سپردند گیتی به آرام و کام چو صد سال بگذشت با تاج و تخت سرانجام تا بندر آمد به بخت چو دانست کامد به نزدیک مرگ به پجمورد خواهد همی سبز برگ سر ما کاوس کی را بخاند زداد و دهش چند با او براند بدو گفت ما برنهادیم رخت تو بسپار تابوت و بردار تخت چنانم که گویی ز البرز کوه کنون آمدم شادمان با گروه چو بختی که بی آگهی بگذرد پرستنده او ندارد خرد تو گر دادگر باشی و پاک دین ز هر کس نیابی بجز آفرین و گر آز گیرد سرت را به دام براری یکی تیغ تیز از نیام به گفتین و شد زین جهان فراخ گزین کرد صندوق بر جای کاخ به سر شد کنون قصه غباد ز کابوس باید سخن کرد یاد پادشاهی کی کابوس و رفتن او به مازندران درخت برومند چون شد بلند گرایت ز گردون بر او برگزند شود برگ, برگ پژمرده و بیخ سوست سرش سوی پستی گرایت نخواست. چو از جایه بکسلت پای خیش به شاخ نوا این دهد جای خیش مرو را سپارد گل و برگ و باغ بهاری به کردار روشن چراغ اگر شاخ بد خیزت از بیخ نیک تو با شاخ تندی می آغاز ریک پدر چون به فرزند ماند جهان کند آشکارا بر نهان گر او بفکند فر و نام پدر تو بیگانه خانش مخانش پسر کرا گم شود راه آموزگار سزد گر جفا بیند از روزگار چنین است رسم سرای کهن سرش هیچ پیدا نبینی زبون چو رسم بدش باز داند کسی نخواهد که ماند به گیتی بسی چو کابوس بگرفت گاه پدر مرو جهان بنده شد سر به سر زهرگونه ای گنج آگنده دید جهان سر به سر پیش خود بنده دید همان تخت و هم توق و هم گوشوار همان تاج زرین زبرجتنگار نگار همان تازی اسپان آگند یال به گیتی ندانست کس را همال چنان بود که در گلشن زرنگار همی خورد روزی می خوشگوار یکی تخت زرین بلورینش پای نشسته برو بر جهان کت خدای